سلام بر برعکس گنگ یوتیوب. حالتون چطوره بچه‌ها؟ امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه. یادم رفت خواستم بگم و امروز آخرین روزیه که من مشهدم. لایک و کامنت و سابسکرایب به هیچ عنوان فراموش نشه. و امروز قرار بریم واسه محسن پیسی بگیریم که یه پیسی خیلی گاد قراره بگیرم واسش. آره قراره برم واسه محسن پیسی بگیریم و فکر کنم یک دو روز دیگه هم بیاد دستش و من اینجا نباشم اون پیسی میاد دستش و خود محسن هم اینجاست. چطوری محسن؟ مخلصم. چه حسی داری دارم میرم واسه پیسی بگیرم؟ من میگه حس خاصی ندارم. ببین تا حالا محسن پیسی نشه که میمته. آره من واقعا گردم گرفت. آره قرار بریم واسه محسن پیسی بگیریم. آره. و تا حالا پیسی نداشته. امیدوارم دیگه برید یوتیوبش رو نگاه کنید. کلا قرار یوتیوب اینا بزنید برید حمایت کنید ازش. خلاصه دیگه محسن خودمونه و دیگه برید ویدیوهاشو نگاه کنید و خلاصه لایک کامنت سابسکرایب فراموش نشه. ویدیو اسمبل کردن پیسی رو براتون میذارم، یعنی ادامه این ویدیو حتما ببینیدش.
fuck with them hoes.